هر روز صبح که نماز صبح میخونید سنت است که 3 بار بگی رضیت بالله رب، راضی و خوشنود شدم و دلم شاده خوشحاله که تو رب من باشید. من غیر از تو نمیپسندم، من غیر از تو نمیپذیرم، من غیر از تو دوست ندارم، ولی دوست دارم کسانی که تو دوستشون دارید، دوست دارم عملی که تو دوست دارید، همش خلاصه میشه در دوستی تو. چقدر زیباست. به ربی غیر از تو راضی نمیشم، دلم آرام نمیگیره، احساس ناامنی میکنم. این نام توست که من آرام میکنه. الا به ذکر الله تطمئن. من عاشقم و عاشق دیدار مدینه، دارم بدلم لحظه دیدار مدینه. من عاشقم و عاشق دیدار مدینه، دارم بدلم لحظه دیدار مدینه. در خلوت شبگیر یکنم بحر وصالش، یا رب طلبم گرمی بازار.